Ermenistan میشم. مثلا می سالات نقد دیدم. سالات شبارم وطن مود خدمت میکرد. ما کاتیش نوشیدم. معقول شد. ایمیمنا معقول کردیم. مرا خا ایوشیم نیسابشین لید بدم که گرفته آورده کامجا. اومدیم خیلی خونگیشون همش مرا نقد قبول کردم. مرا مثل حرمت می تو حوزیم حرمت میکنن. من مثل کریستیان بودم اومدیم دینی مسلمانی را قبول کردم الحمدلله مسلمان کردم 47 سال مثل من روزه میگیرم انا من چیزی مسلمانی را مثل اجرا میکنم توجیکو مثل مرکه میزگرونن چی میکنم من کتی همسایه و همکارو کتی من می کتشون میرم من چی میزگرونم ده مثل مرکه میرن توی میرون مثل چیزی همین مسلمان را میکنم من امورا قبول کردم مثل آدمو همجا مثل دواخونی میکنن مثل آدمو را دواخونی میکنن مثل نماز میخونن روزه میگیرن من همین چیزو را دیدم اول نمیفهمیدم خب در حوزه خودشون مرا نشون دادن همین چیزو را هم کردستم یکی آدمی که کریستیان ایتاری کارو نمیکنن من دینی مسلمانی هم مقبولم حالا بچه میگه اپا ما سون روی کنیم حج برا مادم حجو رحمت امی سوم حج ما را بتین امی راهی گفتم اتا تا اسفال پوش میکنم خونه ما مثل سوز میکنم خونه همه قرام بیدار رفته سا و یک دستی کماغل دمیتم ما موندگی سوما تیم رنگی ما شرایط خوب کرد حجم قبول شوه این همی جمع قبول میشه مادرم اومد مثل مرا امی تویستون گرفته امی ارمنیا بودنگی بود ما نرفتم برای چی؟ برای که شبر من نزدم اومدم یکمش دویمش تقدیر نصیبه سیمش مثل خونگیشون همش مثل روزی شیدن من روزی نشیدم برای که دینی مثل من فهمیدم مثل دواکنی چیه مثل شبرم پول روزی شید نگفتم حوزی تا گپش مورا من میگرم میرم برای که مادر هیچ وقت را دیل کتی جاو نمیده میگه بچه مرا دختر آوردگیش کشیده برد شما را دوا نمیکنه برای یک دوا من وطن نرفتم هنرهای مردمی معقول شید مثلا دخترهای تاجیکای خدمم می دختر من حواس میکردم من میتونستم باشم بعد شما هم گفته بچه من گفته هم نشون میدم چرا گفتی رایم کرتا دوزی رایم مثل چکن دوزی رایم تفسر دوزی رایم هم مشه شما هم اومختم